خیلی جالبه، چون ذهنیت ها اینه که کشور اسکاندیناوی جزو تو آمار هم اینه که بی خداترین مثلا آدما و غیر مذهبی ترین آدما، ولی راه میری تو خیابوناش قدم به قدم کلیساه، یعنی حجم کلیسایی که حداقل تو دانمارک، کوپنهاگ و اون شهرهای روسکیلد و اینا که من بودم، خیلی حجم کلیسا، حالا درسته که مذهب زدایی شده ولی ریشه مذهب ظاهرا خیلی پررنگه تو این. اساسا میدونید شاید یه شباهتی هم، حالا تاریخ دانمارک رو دقیق من نمیدونم ولی سوئد رو میگم، یه شباهت عجیبی بین سوئد و ایران در باب مذهب و ملیت وجود داره. یعنی چی؟ یعنی اساساً ملیت سوئدی به معنایی که ما امروز میشناسیم با کلیسای لوتران تو قرن 15 16 شکل گرفته و اون پادشاهی هم که میاد به نوعی حافظ منافع کلیسا باید باشه، اونم کلیسای لوتران سوئدی. و تا فکر میکنم دقیقش رو باید نگاه کنم 1950 یا 60 میلادی مذهب رسمی دارن و اون مذهب رسمی هم مذهب لوترانه و از این منظر با مذهب تشیع در ایران و ظهور صفویه و اساسا حتی بعد اینکه صفویه هم میرن شما میبینید مثلا یه نادرشاست که اون میانه یه مقداری دوران افشاریه اساسا قائل به مذهب رسمی نمیشه، میگه آقا اسلام باشه و فلان و بعد ایده وحدت جهان اسلام رو مطرح میکنه. شما میبینید مثلا زندیه و قاجاریه و حتی پهلوی هم که میاد اونا هم باید وفادار به چی؟ به مذهب رسمی باشن. اونجا هم همچین سنتی بود تا فکر میکنم 1950 یا 60 اگه اشتباه نکنم. بعدم هنوز هم فکر کنم پادشاهیه و پادشاهاشون احتمالاً ارتباطی با کلیسا دارن دیگه، این سنتی که اینا ولی اینکه مذهب رسمی داشته باشه و همه باید پای و این فکر میکنم یه اصلاحاتی تو قانون اساسشون کردن. آره